تحقیقی هستم، فوق تخصص روماتولوژی کودکان و عضو هیئت علمی دانشگاه پزشکی تهران. امشب با شما هستیم با 124مین جلسه از سلسله برنامه‌های گرانقدر مجازی روماتولوژی کودکان ایران، که در واقع اولین جلسه گرانقدرمون در سال 1403 هست. سال 1403 به خدمت همه شما تبریک عرض می‌کنم و امیدوارم که این سال پرخیر و برکتی برای همگی باشه. همینطور پیش از پیش عید فطر رو هم خدمت همه شما دوستان عزیزم تبریک عرض میکنم. کیس امشب ما کیس بسیار جالبیه، یه دختر خانم 9 ساله با تب طول کشته ایکتر براش جلدی که استاد عزیزمون جناب دکتر ضیایی با ما به اشتراک گذاشتن و دوست و همکار بسیار عزیزم سرکار خانم اسماء اشعری که فری سال 1 ما هستن زحمت کشتن کیس رو جمع آوری کردن و معرفی خواهند کرد. قبل از اینکه معرفی کیس بپردازه، من یه نکته راجع به آخرین جلسه سال قبل خدمتتون عرض کنم که از شما خواهش کرده بودم که نظرتون راجع به برنامه همون بفرمایید و اگر پیشنهاد یا سوالی دارید، که خب خیلی از سوالات و صحبت ها پاسخ دادم به صورت انفرادی، اما دو سه تا نکته بود که فکر میکنم چون عمومیت داشت اینجا مطرح کنم. نکته اول، خیلی از دوستان تشکر کرده بودن از برگزاری گرانت ها. من تشکر میکنم از شما، از طرف خودم و از طرف تمام گروهی که برگزار کننده گرانرانت ها هستیم، از تمام شمایی که اساتید بزرگواری که در بحث ها شرکت میکنین، دوستانی که سوال مطرح میکنن و دوستانی که در گرانرانت هامون شرکت میکنن. قطعا حضور شما باعث دلگرمی ما و استمرار این برنامه هستش، بنابراین واقعا از تک تک شما سپاسگزارم. نکته دوم، بعضی از دوستان سوال کرده بودن، این مسئله مطرح کردن که ما در شهرستان داریم کار میکنیم، گاه هم با کیسای برخورد میکنیم که بسیار جالب هستن، اما به خاطر محدودیت هایی که از نظر پاراکلینیک و بقیه مسائل داریم ممکن اصلا به تشخیص نرسیم. آیا کیسی که میخوایم در گرانقدر مطرح کنیم قطعا باید تشخیص داشته باشه یا ما میتونیم کیس ها رو مطرح کنیم؟ ما در واقع استقبال میکنیم از شما که بخواید چنین کیس هایی رو در گرانقدر مطرح کنید، به خاطر اینکه واقعا کیس هایی که پرابلم در نظر تشخیصی یا درمانی میتونن اینجا مطرح بشن، اساتید حضور دارن راجبش بحث میکنیم و انشالله که در نهایت به یک جنبندی مناسب برسیم برای راهکارهای تشخیصی و درمانی. بنابراین اگر چنین کیس هایی دارید حتما با من هماهنگ بفرمایید، قطعا چنین کیس هایی رو معرفی میکنیم، معرفیش با شما و بحثش با من. نکته سوم هم، دوستان سوال کردن که برنامه گرانت ها در سال جدید چگونه خواهد بود از نظر تایم و از نظر فواصل برگزاری. فعلا تصمیم گرفته شده اینه که گرانت هامون همچنان به روال قبل ادامه داشته باشه، یعنی اولین و سومین یک شنبه هر ماه ما برنامه رو خواهیم داشت در همین تایم 8 تا 9 شب. خب با این توضیحات بریم سراغ معرفی کیس امشب. سرکار خانم اسماء اشعری عزیز، خدمت شما سلام عرض می‌کنم. اگر صدای من رو داری در خدمت شما هستیم برای معرفی کیس امشب. سلام استاد عزیزم، شب شما بخیر باشه. خیلی ممنونم از معرفی شما و من به شخصه بسیار ممنونم از زحمتی که برای گرانراندا میکشین. ما حالا از زمانی که طرح رفته بودیم و واقعا احتیاج داشتیم به این گرانراندا، ممنون شما هستیم به خاطر این لطفی که به ما داشتین و هنوز هم واقعا به عنوان حالا یک فلو خیلی استفاده میکنم از گرانراندا و فیدبک هم که از همکار عزیز میگیرم، از رزیدنت ها و در واقع بچه های خودمون که همیشه در مورد گرانراندا با من صحبت میکنن خیلی عالی است و من خیلی از شما ممنونم. سلام سلامت باشید استاد. سلام احترام عرض میکنم خدمت همه اساتید عزیز و همکاران محترم. من کوثر اسماعیلی هستم، فلوی روماتولوژی کودکان سال 1 دانشگاه علوم پزشکی تهران. کسی که معرفی میکنم خدمتتون از بیماران استاد ضیایی هستم. ممنونم از ایشون که به من فرصت رو دادن که این بیمار رو تو گرانقدر امشب معرفی کنم و ممنون از همه شما برای همراهیتون. بیمار ما یه دختر 8 ساله هستن با تبی که 9 روز طول کشیده بود، که در واقع بعد از یه هفته از شروع این تب دچار ایکتر و راش منتشر پوستی خارشدار شده بودن. دچار یه قرمزی چشم ها و زبان توت فرنگی شده بودن. زمانی که بستری شدن پیش ما از درد شکم شکایت داشتن و یه سابقه اسهال و استفراغ رو 2 هفته قبل از این اپیزود ذکر میکردن. تو سوابق بیمار یه سابقه دفع مدفوع خونی توی سن 2 سالگی و تشخیص امواژیناسیون برشون گذاشته بودن که بعد از جا اندازی کماکان دفع خونی وجود داشتش و به خاطر پایین بودن هموگلوبین و پلاکت برشون IVIG و پلاکت و پکسل تزریق شده بود.
نکته خاص دیگه تو سوابق بیمار وجود نداشت و تو فامیلی هیستوریشون هم سابقه بیماری روماتیسمی وجود نداشت. توی معاینه فیزیکی ما بیمارمون حال عمومی کاملا خوبی داشتن. اون زمانی که ما دیدمشون اول راش پوستی نداشتن، چشاشون قرمز بود، زبان توت فرنگی داشتن، لنفادنوپاتی گردنی نداشتن، معاینه شکمشون با وجودی که از درد شکایت داشتن تندرنسی نداشت، ارگانومگالی هم نداشت و نرمال بود و معاینه مفاصل و اندام هاشون کاملا نرمال. تو آزمایشات اولیه همونطور که مشاهده می‌فرمایید یه وایت پی سی 13800 با نوتروفیل دامیننسی 10600 و لنفوسیت 1650 داشتن. هموگلوبینشون 11.1 و پلاکتشون کوچولو افزایش یافته 500,000 بود. آی اس تی و آی ال تی افزایش یافته، آی اس تی 311 و آی ال تی 274 داشتن. آلکالاین بالا 1749 و گاما جی تی بالا 588 داشتن. بیلیروبین توتال 54، بیلیروبین دایرکت 3.4 داشتن. پی تیشون یه مقدار افزایش یافته بود 14.2 بود، ولی پی تی تی نرمال داشتن 29. CRP افزایش یافته در حد 48، ESR 36، ولی آمیلاز و لیپاز نرمال و UA نرمال داشتن. آلبومین لولشون هم همجه ارز کنم که تقریبا نرمال بود، در حد 3.8 و 4 بود. سونوگرافی شکم با توجه به اینکه این آیسیالتی افزایش یافته و بیلیروبین توتال و دایرکت افزایش یافته یافت شده بود، واقعا اندیکاسیون داشت و سونوگرافی شکمش هم نرمال بود. تو اکوکاردوگرافی که روز اول برای بیمار انجام شد، با توجه به تب طول کشیده بیمار، یه مایلد میترال والو بلوئینگ پیدا شد. با توجه به اینکه این بیمارمون درد شکم داشت، ایکتئر داشت و انزیمای کبدی بالا داشت، از اورژانس انتقال به بخش گوارش پیدا کرد و تو بخش گوارش تحت ورکاپ قرار گرفت. بررسی هپاتیت ها، ای بی وی، سی ام وی و ویلسون برای بیمار انجام شد که همگی منفی بودن. یه روز بعد از اینکه بیمار بستری شد در بیمارستان، تبش قطع شد، ولی بعد از 2 روز مجدداً تبدار شد. تو روز چهارم بستری بیمار یه پوست ریزی پیدا کرد با ارجحیت دور لب و ژنیتالیاش و در واقع نمیشد گفت که روی اندامهاش دامیننت هستش یا دور ناخونهاش دامیننت هستش، پراکنده بود و ارجحیتش هم بیشتر دور لب و ژنیتالیا بود. یه قرمزی حلقی پیدا کرد. در اینجا تشخیص مخملک برای بیمار مطرح شد و برای بیمار پنیسیلین تزریق شد. سیر آزمایشات رو مشاهده می‌فرمایید. اون ستون اول 3-11 همون آزمایشی هست که با هم دیدیم، آزمایشات اولیه هست. تکرار آزمایشات تو این استیج که در واقع 3 روز بعد هست، 6-11 رو مشاهده می‌فرمایید. وایت پیسیش افزایش پیدا کرده بود، باز با ارجحیت نوتروفیل هموگلوبین کاهش پیدا کرده بود، به 9.3 رسیده بود، پلاکت افزایش پیدا کرده به 715,000 رسیده، آی اس تی آی ال تی مقدار کاهش پیدا کرده، از همینطور آلکالاین و گاما جی تی، ای اس آر تغییری نکرده، همون 36 و سی آر پی مقدار کاهش پیدا کرده. آی اس او تایتلمون هم که یک بار برای مریض انجام شد عددش 100 بود که افزایش یافته نیست. اینجا برای مریض مشاوره روماتو انجام شد و اکوکاردیوگرافی برای بیمار تکرار شد و یک اکتازی خفیفی توی LAD مشاهده شد. با توجه به اینکه تب بیمار قطع شد مجددن، علائم بالینیش کم شده بود و ترومبوسیتوز واضحی پیدا شده بود، یک پالس کورتون برای بیمار تجویز شد، از این جهت که دیگه اندیکاسیون تجویز IVIG برای بیمار در واقع دیده نشد و بیمار با پالس کورتون و دیپیریدامول در واقع پروسه درمانش به اتمام رسید در بیمارستان و ترخیص شد با دیپیریدامول و پرمیزولون خوراکی که تیپر آف شد. در اکوی فالو آپ اول 1 هفته بعد از اکوی در واقع ترخیص بیمار، ایمپروونگ LAD اکتازیا، LMCA 2.5 میلیمتر، LCX 1.6، LAD 1.85 و RCA 1.7 میلیمتر دیده شد و 1 ماه بعد هم اکو دوباره تکرار شده که آخرین اکوی ما هست. ایمپروونگ LAD اکتازیا داره، LMCA 2.75، LAD 2.75 و RCA 2.1. سیر آزمایشات رو مشاهده می‌فرمایید توی فالو آپ بیمار. باز دو ستون اول آزمایشی هست که قبلا نشون دادم خدمتتون. یه لحظه ببخشید. آزمایش بعدی برای تاریخ حدوداً در واقع 3 هفته بعد از آزمایش در واقع ترخیص بیمار هستش که وایت بیسیش کاهش پیدا کرده، نوتروفیلش 2090، لنفوسیتش 3000، هموگلوبین 11.9 و پلاکتش کاهش یافته 351,000.
آرسی و آلتی بیمار نرمال شده، گاما جی تیش کاهش یافته هستش، اس آر سی آی پیش هم نرمال شده. آخرین آزمایش هم مشاهده می‌فرمایید که باز هم آرسی و آلتی بیمار نرمال هستش. اگه بخوام جمع‌بندی کنم علائمی که این بیمار داشته و به نفع کاوازاکی بوده، یه تب 9 روزه داشته، یه راش جلدی داشته، یه زبان توت فرنگی، کنژونکتیویت، یه اس آر سی آر پی بالا و اینکه ترومبوسیتوز برای بیمار پیدا شده. در این حال راش جلدی که بیمار داشتش راش خارجدار بود که این به ضرر کاوازاکی بود. سنش که سن 8 سال هستش، درگیر کبدی که درگیر شایع نیست و حالا امروز در موردش صحبت میکنیم، اینکه تب قطع شده و دوباره با راش شروع شده و قرمزی هر در دیفرنشیال دایگنوزیز های ما اسکارلت فیور، وایرال هپاتایتیس و آنون آرژین هپاتایتیس مطرح بود که اپروچ هم بهشون انجام شده. من معرفی بیمارم در اینجا به پارا میرسه. هر زمان که استاد تحقیق اجازه بفرمایند توضیحات کوتاهی من دارم در حد کمتر از 5 دقیقه که هر زمانم بفرمایید اشاره میکنم. خیلی ممنونم از توجهتون. بسیار سپاسگزارم نازیکا اسنان شبی عزیز بابت معرفی بسیار خوب ایشون. دوستان و همکاران عزیز در خدمت شما هستیم، اگر سوالی دارید استاد صالح زاده دستشون بالاست. استاد خدمت شما سلام عرض میکنم، سال نو هم خدمتتون تبریک میگم، در خدمت شما هستیم، بفرمایید. سلام خانم دکتر، صدای من هست خانم دکتر؟ بله استاد، صدای شما رو دارید. خیلی ممنون. من هم از شما و تیم انجمن روماتولوژی، استاد زیایی، استاد رسکرمی، این دکتر کوسر خیلی تشکر میکنم و زحمتی که میکشید. امروز من یک کادوی خدمت دوستان در گروه گذاشته بودم، کتابی که مجموعی همین کیس های ماست، اونا اومدن کتاب کردن، چاپ کردن 2 روز پیش، من خدمت شما گذاشتم. انشالله روزی بیاد زحمات شما به صورت یک کتابچی در دسترس نسل های بعدی قرار بگیره، که چه تجربیات گرانبهایی است با زحمت های شما در این مدت جمع آوری شده. از شما هم خیلی تشکر میکنم به نت مدیریت خوبی که جلسات داشتین و تبریک میگم سال جدید رو خدمت همه دوستان. از خانم دکتر کوثر دو سه تا سوال دارم تا اینجا که من این رو پرزنت کردم. اولین سوالم این که من باید حتما بدونم یعنی چی این دوچار اینواجینیشن شده و آی وی آی جی گرفته و بلیدینگش تو کشیده بوده، آیا اینواجینیشنش ناشی از یک واسکولایتیس بوده، اینواجینیشنش ناشی از چی بوده؟ مگه ما در اینواجینیشن آی وی آی جی میدیم به بیمار؟ اون هیستوری رو بعد یک مادر اگر دستشون هست برای من مشکافی کنه. دومین سوالم از خانم دکتر این که آزمایش های مریض رو نشون دادن، تست های کبدی رو گفتند، حتما یکی از کرایتری ها آزمایش ها رو استاد زیایی اگر بیارن همون آخرین آزمایش ها رو نشون بدن که هر ستاشون اینجا هستن در آخرین آزمایش، بله همینجا بایستیم، اگر هر نه این بعد این یه دونه داریم، بعد این یه دونه داریم که ستاشون هم اصلا 29-11 تاریخشه، بله همین قبلی، ببین اینم 29-11، آزمایش اول به تاریخ 3-11، آزمایش دوم 6-11، آزمایش سوم 29-11 است. دکتر کوثر، آلبومین مریض کجاست؟ من یکی از کرایتری های به اصطلاح لبوراتوری برای مواردی که کاوازاکی برای ما کوشنیبل هست داشتن آلبومین. اینجا من هیچ کدوم از تست های شما آلبومین رو ندیدم شما برای من ذکر کنید که مریض آلبومینش چقدر بود. این هم سوال دوم من از شما هست. سوال سوم من دکتر کوثر، بریم آزمایش های مریضتون رو بخونید، وایت بی سی. مثلا آزمایش دوم براتون میخونم، 20290، 16400 تا تون نوتروفیله، 1500 تا تون لیمفه، بقیهش چیه؟ بقیه سلولات کجان؟ چه سلولایی هست؟ عدد کمی هم نباید باشه، شما 16400 با 1500 جمع کنید میشه 1800 تا، شما 2000 سلول دارید اینجا، نمیدید به من این سلولا چی هست؟ این سلولا undifferentiated white PC هست؟ این سلولا monocyte هست؟ این سلولا eosinophil هست؟ شما اینجا باید دیف اون سلول رو به من بگید 2000 تا سلول تکلیفش چی شد؟ یا آزمایش بالایی مثلا 13800 تا سلول دارید، از این آزمایش رو نگاه کنید شما 11600 تا 11000 تا سلول، تو معلومه چی 1800 تا سلول چی
دیفرنشیشن دارن. این حتما به ما باید بگید که این سلول ها چی بودن، اینجا میست شده یا آورده نشده. به هر حال 2000 سلول اینجا میمونه که تعیین تشریف باید بشن این سلول ها چی بودن، مونوسایتوزیس، اوزنفیل، چه سلول هایی بودن. بعد نمیدونم سوالم از خانم دکتر تحریک اینه که آیا کاردیولوگی دعوت شده به گروه امشب ما یا نه، برای اینکه اون یافته هایی که شما در اکوکاردیوگرافی به ما گفتید اونا باید توسط یک کاردیولوگ من از خدمتشون سوالایی بپرسم، چون سوالای من در رابطه با یافته های اکو پاسخگوش هم دکتر اسنعشری و حتی همکاران دکتر زیاینا نیست. اگر کاردیولوگی دعوت شده باشه در مورد اون یافته ها من سوال از ایشون خواهم داشت، اگر دعوت نشده باشه که گوش کنم داد که ببینم دوستانمون به ما چی میگن. بس تا اینجا بمونه، حالا بریم پاسخ بعد از پاسخ این سوالات ادامه کامنت ها در ادامه. بس خیلی ممنون کامنت. ممنون از شما. نه کاردیولوژی سرجمعمون فعلا نداریم، حالا تا انتهای برنامه چک میکنم. خانم ترسنشای عزیز در خدمت شما باشیم که سعادت استاد پاسخ بدید. سلامت باشیم کشم. استاد سلسله عزیز من خدمت شما سلام عرض میکنم، خیلی ممنونم که امشب تشریف دارید و خب باعث افتخار هست و ما دلتنگی شما هستیم. انشاءالا که به زودی بتونیم شما رو ببینیم. چشمن در خدمتون هستم. اولا اینکه استاد روحانی در جمع ما حضور دارن که استاد گوارش بیمارستان مرکز طبی کودکان هستن، ولی ما امشب در جمعمون از اساتید کاردیولوژیست نداریم متاسفانه. در مورد سوال اول استاد، یه برگه ای داشتن پدر مادر که به من نشون دادن، فقط نوشته بود که مریض با تشخیص امواژناسیون بستری شده، ولی تداوم در واقع افت هموگلوبین و پلاکت داشته و برای بیمار پلاکت تزریق شده، باز پلاکتاش بالا نیومده، آی وی آی جی تزریق شده، پکسل تزریق شده و بعد بیمار رو ترخیص کرده بودن، این مرکز دیگه بستری بوده و بعد از اون فالو آب هم چند بار پلاکتاش چک شده بود با فکر این چیزی که ما متوجه شدیم ننوشته بودن آی تی پی، ولی فکر میکنم شک کرده بودن که آی تی پی هستش، ولی خب پلاکتا نرمال بود و دیگه هم تکرار نشد و اینجا پلاکتا همونطور که ملاحظه فرمودین همشون بالا بودن. در مورد سوال دوم، بله این تقصیر من هستش، البته عرض کردم اون اول که داشتم آزمایش رو میگفتم چون جا مونده بود، آلبومین اولیش 4 برای تاریخ 3/11 و آلبومین تاریخ 6/11 4.1 هستش. در مورد دیف در واقع که فرمودین، من الان نگاه کردم بقیه رده ها رو، مونوسیت 1600 عدد بوده، اوزینوفیل 750 تا و 200 تا هم یه چیز دیگه بود، یه لحظه مطمئن بشم استاد عزیز، بازوفیل، نه 20 تا بازوفیل استاد، 20 تا بازوفیل، 750 تا اوزینوفیل و 1600 تا مونوسیت که توی در واقع سی بی سی قبلیش این میزان نبود، میزان کمتری بود، این میزان بالاتری از مونوسیت بود. و فکر میکنم این 3 تا سوال بودن. من در خدمت هستم. سوال بعدی میخوام دکتر، کووید هم چک شده برای این بیمار؟ اگر در آزمایش، البته من خواستم ادامه بحث بپرسم ولی الان دیدم شما این را فرمودین، آیا کووید هم چک شده بود برای این بیمار؟ نه استاد عزیز، کووید چک نشده. خیلی ممنون. سلامت باشید. بسیار خیلی متشکرم. سایر دوستان و همکاران اگر سوالی دارن در خدمتشون باشیم. دکتر اسنعشاری اگر اجازه بدیم ما در خدمت استاد روحانی باشیم، توضیحاتشون رو بشنویم، بعد باز مجدد به شما برگردیم. موافقید؟ خیلی ممنونم. چشم. خب مهمان امشب ما جناب آیتور روحانی هستن. خدمتتون معرفی کنم، آیتور روحانی فوق تخصص گوارش کودکان و عضو هیئت علمی دانشگاه پزشکی تهران و از همکاران بسیار خوب ما در مرکز طبی کودکان هستن. جناب آیتور خدمت شما سلام عرض میکنم. بسیار سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید و در برنامه امشب ما شرکت کردید. آیتور نظرتون راجع به این بیمار بفرمایید، با توجه به اینکه چیف کامپلینت اولیه بیمار به گونه‌ای بوده که خب این رو روانه بخش گوارش کرده، در خدمت شما هستیم.
به نام خدا با عرض سلام احترام خدمت شما استاد عزیزم سرکار خانم دکتر تحقیقی عزیز و سایر اساتید بزرگوار استاد زیایی و استاد رئیس کرمی عزیز و بزرگوار و سایر اساتید و همکاران استاد صادقی و بزرگان دیگر عرضم به حضور شما که خیلی خوشحالم خیلی تشکر میکنم سال نورم خدمت شما مجددا تبریک عرض میکنم به همه اساتید محترم که ارادت دارم خدمت همشون خیلی متشکرم استاد در رابطه با این بیمار وقتی ما مواجه شدیم در واقع چیزایی که باعث شد که ما از اساتید محترم بزرگوار بخش روماتولوژی کمک بخوام این بود که خب این بچه واقعا یه تب طول کشیده داشت و یکم مارکرهای التهابیش بالا بود واقعا یه ترومبوسایتوسیس داشت به اضافه اینکه همونطور که خود سرکار عالی فرمودید علت اینکه اومد بخش ما این بود که خب یه الیویتد لیور انزایم داشت که قابل توجه هم بود واقعا آنزیماش قابل توجه بالا بود و این باعث شده بود که بچه‌ها در واقع فکر کنن که این احتمالاً یه نوع هپاتیت هست که خب باید بیا تو بخش گوارش بستری بشه منتها خدمتتون نشود در ادامه راه در واقع چون ما واقعیتش ورکاپ کبدی بیسیک که انجام دادیم برای بچه و اینا رو هم دیدیم به نظرمون اومد خب این بچه واقعیتش یک استیگماتایی به نفع یک بیماری مزمن یا حاد کبدی هنوز به صورت جدی نداره هرچند خب اینا 100% در واقع قابل رد نبود ولی کن این تب طول کشیده و این مشخصاتی که خود سرکار خانم دکتر اسنا اشعری عزیز در شهر حال مریض فرمودن البته قبل از این هم که بخش ما بیاد اساتید محترم روماتولوژی هم بیمار رو در اورژانس دیده بودن و درخواستایی هم در رابطه با اقدامات تشخیصی برای بیمار کرده بودن ولی مجدداً ما اونها رو مجبور شدیم پیگیری بکنیم به صورت جدی که خب استاد زیایی عزیز رو در واقع در مشاوره دیدیم و استادم تشریف آوردن و در واقع با توجه به این نکته هایی که واقعا ما چیز دیگری به عنوان یک علت قابل توجه یک ویروس هپاتوتروپی که بخواد این مسائل رو برای مریضمون ایجاد کنه یا غیر هپاتوتروپ یا یک بیماری مثلا اوتوایمیونی چیزی که در واقع فکر بکنیم واقعا با وضعیت و حس و حال مریضمون جور در نمی اومد راهنمایی خواستیم و با توجه به این هم استاد خب راهنمایی خودشون میکنن در واقع هم بحث این بود که نکنه یه وقت شروع یک در واقع عوارض یک کووید در واقع مطرح شده باشه در واقع و عرضم به حضور شما منهای اون مسئله خب یک کاوازاکی به حال به صورت تیپیکال یا ایتیپیکال هم براش مطرح باشه که البته یه اکوی هم در بار اول در واقع انجام شده بود گویا این اکو که باز همکار روماتولوژی در اورژانس خواسته بودن گویا یافته ای نداشت استاد عزیز و همین باعث شده بود که شاید یه خورده در واقع تأخیری در واقع در ادامه راه در تشخیص کاوازاکی در واقع برای این بچه با توجه به اینکه فوکس هم به کبد رفته بود ایجاد بشه ولی مجدداً باز ما در مشاوره‌ای که از معیت استاد زیایی عزیز بودیم خواستیم و دوباره باز اکو توسط یکی دیگه از همکارانمون انجام شد که خب یافته های خیلی قابل توجهی داشت که در واقع این رو دیگه به همکاران اطلاع دادیم و اساتید دستور دادن که بیمار خب بیاد بخش روماتو و تشخیصش قطعی بشه و درمان براش شروع بشه واقعیتش بین شرح حال قبلیش استاد و این مشکل که ما چیزی پیدا نکردیم واقعیتش که بخوایم فکر کنیم این بچه بچه ایست چون سنش هم سنی بود که آدمو برای این ویژینیشن به فکر این بود که نکنه این بچه لید پوینتی واقعا اگر وجود داشته به مفهوم واقعی کلمه براش با توجه به سنش مطرح باشه ولی متوجه ما مثل شما بیشتر از این یافته ای نداشتیم که واقعا بفهمیم چقدر اصلا این یافته هایی که در واقع بیمارستانی که خانم دکتر فرمودن در واقع بچه تحت درمانش قرار گرفته بود با هم یک کاسه نمیشد به خاطر همینه که ما اونا رو خدمتتون نشه تا اونجایی که من خاطرم هست البته این مدتی گذشته من جزئیاتش دقیق یادم نیست ولی در واقع نتیجه ای از اون یافته های گذشته که تو بیمارستان داشت واقعا پیدا نکردیم نتیجه واقعا ما هم نگرفتیم به هر حال خیلی خوب استاد زیایی فرمودن که به درمانم بعدا جواب داده بود و به نظرمون اومد که خوشبختانه خب باز خوب شد که در واقع یافته پیدا شد بعدش درمان شد بچه گویا ایمپروومنت پیدا کرد و همینم خدا شد برای ما نقطه قوتی بود باز اگر فرمایشی هست خب خودتون استادی بهتر از من میدونید که کاوازاکی به هر حال یکی از معیارهای در واقع elevated liver enzyme در کاوازاکی یکی از معیارهای مهم آزمایشگاهی برای کمک کردن به تشخیصه که ما یک کیسی رو هم استاد در لیتریچر گزارش کردیم که در واقع از قابلیت‌ها که خیلی مورد توجه دنیا قرار گرفت و اون این بود که در واقع ما به اصطلاح ماکرومولکولمی ممکنه در کاوازاکی داشته باشیم یعنی
ممکنه یه مریض یه آلتی خیلی بالا داشته باشه، ممکنه یه مریض یه آستی خیلی بالا داشته، که همون که ما یه مریض داشتیم با یه به اصطلاح آستی خیلی بالا هولوش 1600 و بعدن که بررسیش کردیم فهمیدیم که این یه ماکرومولکوله که به خاطر پدیده این اوتو اینفلاماتوری در واقع ایجاد میشه. این هم در واقع داشتیم، ولی به طور کلی خب کاوازاکی در واقع میتواند کاملا مستقیم کبد رو درگیر بکنه و هپاتیت ایجاد بکنه و خب این در واقع بعد از درمانم ایمپروف پیدا کرد. به نظرم میرسه که دیگه توجیه کافی داشت. بازم اگه فرمایشی استاد شما دارید من در خدمتون هستم. بسیار سپاسگزارم استاد از توضیحات شما. با ما باشید در ادامه برنامه که باز اگر سوالی داشته در خدمت شما باشیم. در خدمت هستم. سپاسگزارم از شما. همکار عزیز اگر سوالی دارید از استاد روحانی در خدمتتون باشه. دکتر حسن اشعری عزیز در خدمت شما هستیم برای تو ادامه توضیحاتت. لطف دارید استاد عزیز، چشمان در خدمت هستم. خب این الگوریتمی که ما باش آشنا هستیم، الگوریتم کتابمون هستش، از این جهت گذاشتم که میگم که خب مریض اگر بخوایم طبق الگوریتم پیش بریم واقعا کرایتریا رو پر میکرد. یعنی الگوریتم ما میگه که اگر که مریضی هستش که تب بیشتر مساوی 5 روز داره، اون 4 تا از 5 تا کلینیکال کرایتریا نداره، یعنی 2 یا 3 تاشو داره، حالا یا بچه یه شیرخواری که تب بیشتر مساوی 7 روز داره حتی اگه هیچ علامت دیگه ای نداره، اینجا بیاین ESR CRP چک کنین. اگر که CRP تون بیشتر مساوی 3 بود و یا ESR بیشتر مساوی 40 بود، اون موقع بقیه یه لبراتوری فایندینگ ها رو چک بکنین که یه CBCه که ستا المانش برامون مهمه، اگه آنمی برای سم باشه، اگر که گلبول سفید بیشتر مساوی 15000 باشه، اگر که در روز هفتم به بعد پلاکت بالای 450000 باشه که مریض ما هر ستا رو داره، اگه آلبومین کمتر مساوی 3 باشه که اینو مریضمون نداره، اگه که ALT بالا داشته باشه که باز مریضمون رو داره، و اگر که اگر که در واقع گلبول سفید در ادرار مون بیشتر مساوی 10 تا باشه که همون پیوری استریل هستش. پس بنابراین میبینیم که بیمار ما از این 6 تا 4 تا مورد رو داره و تازه میگه یا اینکه مثلا اکوتون مثبت باشه که مریضمون واقعا اکوش هم مثبت شد، بنابراین مریض ما اندیکاسیون درمان رو طبق الگوریتم داره. حالا اگر بریم اسلاید بعدی لطفاً، یه جمله باز تو کتاب ما هستش که در واقع مطالعه هستش که بنسلر رو همکارانشون انجام دادن و مطالعه مهمی هستش و 129 بیمار اومدن بررسی کردن. چیزی که میگن نه که تا یه سوم مریضای ما که مریضاشون در واقع کاوازاکی داشتن یه اینفکشن آیدنتیفایبل داشتن شامل گروپ آی استرپتوکوکال تونسیلی، وایرال ایلنس، نمونی و جی. حالا مریض ما در طی این بستری که داشتش در واقع حالا دوچار یه سری راشا شد، تبش قطع شد، دوباره تبش شروع شد و ما اصلا شک و یک گلوی قرمزی پیدا کرد که ما اصلا شک کردیم این استرپ باشه و من دارم می‌خواستم در مورد این صحبت بشه که ما اینو چجوری تفسیر بکنیم، ما این عفونت همزمانیه، ربطی به این بیماری داشته یا نداشته. و اگر ممکنه اسلاید بعدی لطفا. و این یه مقاله جالبی که من دوستش داشتم و دلم خواستش که اینجا صحبت بشه، یه مقاله سال 2023 هستش، مقاله مال NIH، 1016 تا مریض در واقع کاوازاکی رو اومدن اینا کلاستر بندی کردن. واقعا حالا من لینکش رو میذارم، واقعا مقاله به نظرم مقاله خوبی هستش. در نهایت اومدن 4 تا دسته برای بیماری کاوازاکی ایجاد کردن، اونایی که درگیری کبدی دارن، لیور اینوالومنت دارن، اونایی که در واقع گروه بند ساب گروپ هستن، های بند نوتروفیل دارن، اونایی که گروه نود ساب گروپ هستن، سرویکال لنفادنوپاتی دامیننت دارن، و اونایی که از همه کوچیک‌ترن، خیلی یانگ ایج دارن. بعد میاد در واقع این گروه ها رو کاملا بالا پایین میکنه و تفاوتاشون رو میاد کامل بررسی میکنه تو مقاله، که در نهایت میگه اون گروهی که لیور اینوالومنت دارن سنشون از بقیه بیشتر هستش و اون گروه یانگست داریم که خوب اون کوچولوها هستن. در مورد یافتهای آزمایشگاهیشون میگه لیور اینوالومنت اونایی هستن که ALT شون، گاما جی تی شون، توتال بیلیروبین شون بالاست، و اینا جالبه که زد اسکور در واقع ایج ادجاستد هموگلوبینشون از بقیه بالاتره، یعنی خیلی افت هموگلوبین ندارن. از اون طرف مثلا گروهی که خیلی سنشون کمه رو میگه اینا بالاترین سطوح پلاکتی رو دارن و بالاترین سطوح لنفوسیتی رو دارن و تعداد نوتروفیلشون و بنسلاشون کمتره و CRPRشون پایین تر هستش.
در مورد گروه باز نوت ساب گروپ هم که جالب هستش، میگه اینا وایت بلاد سلشون بالا هستش، پلاکتشون هم بالا هستش، ولی هایست نیستش مثل اونا که خیلی کوچولو هن، و هموگلوبینشون پایین هستش و ESRشون و CRPشون نسبتاً بالا هستش. حالا نکته جالبی که اینجا باز مطرح میشه اینه که در بین این گروه ها کمترین احتمال آنوریسم کورنری آرتری اون گروه لیور ساب گروپه و بیشترین احتمال اون گروهه که سنشون خیلی کم هستش، و اونایی که مقاومت به آی بی آی جی ممکنه داشته باشن اتفاقا همون گروهی که کمترین احتمال آنوریسم کورنری رو دارن که اون لیور ساب گروپه، و کمترین احتمال مقاومت رو هم اون کوچولوها دارن. و کاوازاکی دیزیز شاک ریت تو این بچه‌ای که لیور ساب گروپ هستن از همه کمتره، و تو اون گروهی که بند ساب گروپ هم بیشتر این حالته. باز جالبه به عددا اگر توجه بکنیم، تو همین مریضای 1016 تایی که اینا اومدن در واقع بررسی کردن، در واقع 157 تا از این 1016 تا فقط گروه لیور هستن، که همین نشون میده که از بین این در واقع 4 تا دسته از همه کمتر اون لیور ساب گروپه، که ما همیشه میگیم که خب محدودیت این در واقع شیوع درگیری کبدی به صورت جدی و با اعداد بالای ASCILT و کولستاز کمتر هستش توی کاوازاکی، حالا مگر اینکه اون هیدروز کیسه صفرای کمپلیکه بشه که اینا بخوان کولستاز داشته باشن. اگر که به اسلاید بعدی بریم ممنون میشم. و یه نکته آخر میخواستم در مورد درمان آی وی آی جی بگم. خب ما آی وی آی جی ندادیم به مریضمون و یه پارس کورتون دادیم، و علتش هم این بود که دیدیم دیگه مریضمون تب نداره، دیدیم سی بی سی در واقع ESR CRPش به سمت بهتر شدن داره میره، دیدیم که ترومبوسیتوز مریضمون پیدا کرده. باز کتاب ما میاد میگه که تقریبا همه ترایال ها اینجوری گفتن که درمان رو، درمان آی وی آی جی رو در طی 10 روز اول شروع بکنیم. این به این معنا نیستش که اگر بعد از 10 روز میخوایم بدیم اصلا فایده نداره یا کانتراندیکاست، به این معناست که مطالعات کافی در این زمینه وجود نداره. حالا AHA میاد با احتیاط رکمند میکنه که بعد از 10 روز اگر شما میخواییم بیاین درمان کنین، زمانی باشه که علایم التهابیتون هنوز ادامه داره، و در نهایت اینجوری توصیه میکنن که اگر که علایم بالینی التهاب شامل تب و درگیری مخاطی هنوز وجود داره، اگه ESR یا CRP مون هنوز بالا هست، و یه باز فریزی که کتابمون میگه و من دارم خواست در موردش صحبت بشه این که اگه ابنورمال اکوکاردیوگرام یعنی زد اسکور بالای 2 دارید درمان رو بدید. که سوالی که من دارم واقعتش اینه که خب اکوکاردیوگرام ابنورمال یعنی در واقع دیلاتاسیون عروق کورونر آیا در فاز غیر التهابی مگه دیده نمیشه، و آیا این اندیکاسیون دادن آی وی آی جی هستش یا نه؟ من خیلی از توجه شما ممنونم و اگر سوالی باشه در خدمت هستم. متشکرم دکتر حسن شریع عزیز. استاد هایزای در خدمت شما هستیم، بفهمید. خیلی ممنون. خانم دکتر اسنشری، جمع مریضات 118 تاست، 116 تا نیست. حالا یه بارم چند به بعد سوال آخرتون من متوجه نشدم، سوال آخرتون چی بود؟ و اینکه مریض شما این ساب گروپ هایی که کردید و ساب گروپ اولتون که اونهایی هستن که لیور درگیر هست، مریض شما از ویژگی هاش اینه که آنیمیک نمیشن گفتیم، ولی مریض شما آنیمیک شده بود. من اینطوری برداشت کردم که در این گروه ما فرمودین که گفتین آنمی نداریم، ولی مریض شما آنمیک شده بود یا اشتباه لفظی بود گفتین اونا؟ استاد عزیز، توتال مریضا 1016 تاست، تعداد 4 تا دسته روی هم 1016 تاست، که این تعداد اون مریضایی که تو گروه کبدی بودن 157 تا بود، که نسبتش میشه 15%، یعنی این ساب گروپ اول 15% از این 4 دسته رو تشکیل میدن از 1016. بله بله. بعد گفتین 1016 درست؟ بله. فکر کردم جمعش میشه 1018 تا، شما گفتید جمعش 1018 تا باشه، باش اشکال نداره. آنمی چیست؟ شما گفتین که گروهی که کبدیان، گفتین گروهی که کبدیان آنمیک نمیشن، مریض شما در گروه کبدی ولی آنمیک شده بود. من اشتباه برداشت کردم.
نه نه استاد، میدونید چیزی که در واقع میگن اینه که از بین این افراد، یعنی این 157 تا نسبت به بقیه گروه ها ایجاد، یعنی در واقع سطوح هموگلوبینشون نسبت به 4 تا گروه دیگه متوسطاً بالاتره. نه نگفته آنمیک نمیشن، گفته سطح هموگلوبین متوسط این گروه نسبت به بقیه اون 3 تا گروه دیگه بالاتره، یعنی احتمال اینکه آنمیک بشن کمتره، نه اینکه آنمی ندارن. در واقع اینجوری نگفت. بله بله. سوالم هم اگر اجازه بفرمایید که من دوباره بپرسین سوال داشت. این بود که میگم این جمله که کتاب ما میگه، میگه در نهایت ریکامندیشن برای دادن آی وی آی جی بعد از 10 روز به مریضایی هستش که هنوز ساینای التهاب رو دارن، یعنی هنوز تب دارن یا درگیری موکوکوتانه دارن، اونایی که ESR یا CRPشون هنوز بالاه و اونایی که زد اسکور در واقع دیامتر عروق کورنرشون بالای 2ه. اینو می‌خواستم عرض کنم که خب مریضا ممکنه هنوز دیلاتاسیون رو داشته باشن، مثل همین مریض ما. آیا ما به هر مریضی که بالای 2 باشه حالا زد اسکورش میایم آی وی آی جی میدیم یا نه با همون شواهد التهاب بهتره که با همون پیش بریم، اگر که اون نباشه دیگه آی وی آی جی نمیدیم و حالا درمانهای کانزرواتیو یا پارس کورتون رو میدیم؟ من البته این سوال شما رو پاسخ بدم اینطوری که ما آی وی آی جی میدیم ما مشکل کرونر پیدا نکنیم، ولی وقتی مشکل کرونر پیدا شد من نمیدونم آی وی آی جی برای ما ریسک کرونری و ریسک کاردیوواسکولار رو کم میکنه. وقتی مریض به زایه نشست آی وی آی جی شاید از پروگرسیو بودنش پیشگیری کنه، خیلی شاید دیگه به مریض کمک نکنه. این نکته هم در دادن و ندادن آی وی آی جی باید حتما مد نظر باشه. باز نظر همکاران رو میشنویم و در ادامه بحث من خدمت شما هستم. خیلی ممنون. بسیار عالی، سپاسگزارم از همگی. قبل از اون در خدمت استادی باشیم که صاحب بیمار هستن که توضیحات بیشتری به ما بدن، اجازه میخوام که در خدمت استاد بزرگوارم جلویتون مرادی نجات برسیم. استاد خدمت شما سلام عرض میکنم، سالیاتون مبارک. بسیار ممنونم که در برنامه ما شرکت کردید. نظرتون راجع به این بیمار بفرمایید. سلام. من متقابلا خدمت دوستان تبریک عرض میکنم این فرارسیدن سال نو رو. از کلیه دوستان تشکر میکنم که من رو در جمع خودشون وارد میکنم و کسب فیض میکنم. بسیار بسیار افتخار ماست. این تجدید خاطره میشه برای من. واقعا برای من خیلی جالبه، من خودم به شخصه استفاده میکنم. و اما راجع به این بیمار، من خودم یکی از کسایی هستم که اعتقادم اینه که کاوازاکی یک واسکولیته. کلاسیک درمان واسکولیت هم کورتونه. حالا چرا در کاوازاکی ما کورتونو ندیم؟ یه سوال قبلی بود که آقای کاتو مشکل ایجاد کرد براش، ولی در هر صورت من 100% موافقم. و اما راجع به آی وی آی جی، درسته آی وی آی جی همونطور که استاد سالزاده فرمودن برای جلوگیری از بروز آنوریز و درگیری عروق کرونر هست، ولی وقتی بیمار فعال هست ما نمیدونیم در بقیه عروق هم ایجاد آنوریز یا ایجاد اکتیزی بکنه یا نکنه. بنابراین دادنش 100% بهتر از ندادنشه، چون وقتی که بیماری فعاله یعنی پروسه التهابی ادامه داره، یعنی این التهاب همچنان فعال هست و میتونه التهاب عروق در هر عروقی ایجاد بکنه. بنابراین من اینو چیز دارم. و اما برای آزمایش هایی که انجام دادم من فریتین رو ندیدم، نمیدونم آیا واقعا لزومی داشت انجام بدن یا نه، ولی بیماری که کلاسیک کاوازاکی تشخیص بدیم و مشکل کبدی داشته باشه فریتین هم ضرری نداشته انجام دادنش. البته خب این دیگه آدم اون لحظه شاید واقعا در این فکران نباشه، ولی خب در هر صورت اون چه که مهمه اینه که بیمار نتیجه مثبت گرفته از درمان شما. در هر صورت
برای تک تک شما آرزوی سلامتی دارم و سال خوبی براتون آرزو میکنم. من فعلا شنونده هستم. خیلی ممنون. خیلی خیلی ممنون از شما استاد عزیز بابت اینکه در برنامه شرکت میکنید. باعث دلگرمی و باعث افتخار ما هستید. همطور از نشریت میکنم فرقتی رو نوشتم برامون تو چت که چک شده بود و چند بود خانم دکتر؟ استاد 336 در همون روز اولی که مریض بستری شده فقط انجام شده. خیلی ممنون از شما. خب در خدمت استادیه عزیز باشیم. استاد خدمت شما سلام عرض میکنم و ممنون که این کیس جاری رو با ما به اشتراک گذاشتید. در خدمت شما هستیم با توضیحاتون راجع به این بیمار. بسم الله الرحمن الرحیم. شب همه همکاران بخیر. من هم خدمت اساتید و همکاران سال نو رو تبریک میگم و انشالله که نماز روزه هم قبول باشه. در آستانه عید فطر هم هستیم. انشالله که نماز روزه ها قبول باشه و عید هم مبارک باشه پیشا پیش. خب من راجع به این بیماری توضیح بدم و بعدش هم مقاله‌ای که خانم دکتر گذاشتن یه کامنتی دارم خدمتتون میگم، بعد از نظر همکارا استفاده میکنیم. کاوازاکی ما یه در واقع واسکولیت دوران شیرخارگی، پلی آرتریت نودوزای دوران شیرخارگی اسم گذاری شده به عنوان یه اسم علمی. بنابراین سن شایعش توی حالا سن شایع زیر 5 سال و خصوصا زیر 2 سال هستش. وقتی همونطور که خانم دکتر تو مقالم در واقع توضیح دادن، حالا از مجموع بیماران وقتی تو سن پایین اتفاق میفته، خب ما بیشتر انتظار داریم علائم تیپیک باشه و وقتی در خارج از سن معمول اتفاق بیفته در واقع ممکنه که چون فرم آتیپیک هست انتظار داریم که خیلی علائم به اصطلاح آزمایشگاهی ما، پرزنتیشن بالینی ما ممکنه که این مقدار با هم متفاوت باشه از اون چیزی که در دوران شیرخارگی اتفاق میفته. راجع به این در واقع اسلاید که خانم دکتر گذاشته بودن من این توضیح رو بدم. خب البته شاید بهتر بود می نوشتیم به نفع کاوازاکی تیپیک. ما تو کاوازاکی تیپیک انتظار داریم سن پایین تر باشه، راش جلدی تیپیک باشه، خدمتتون عرض کنم که ESR CRP بالا داشته باشیم، همونطور که تو اون مقاله هم در واقع اینا به اصطلاح تایید کرده بود. این بیمار این چیزایی که به نفع کاوازاکی نیست نوشیم در واقع نه که به نفع کاوازاکی تیپیک، در واقع به نفع کاوازاکی تیپیک نیست و میتونه تو کاوازاکی اتفاق بیفته. سن آنیوژوال ما کاوازاکی خب به صورت کیس ریپورت در ادالت هم گزارش میشه، یا وجود خارش در این بیمار راش خارشدار، خب وقتی مریض ایکتریک میشه شاید اصلا خارشش ناشی از اون ایکتری باشه که ایجاد شده، الزاما اون در واقع راشش راش خارشدار نبوده. ولی ما تو کاوازاکی تیپیک راش آلرژیک و راش خارشدار به ندرت میبینیم و اگر میبینیم گفته میشه که به تشخیص های غیر از کاوازاکی فکر کنیم، همینطور که تو این بیمار هم خب به تشخیص های دیگه فکر کردیم. درگیری کبدی، باز اگر درگیری کبدی رو در واقع ساب کلینیکال و آزمایشگاهی در نظر بگیریم، نه اتفاقا خیلی شایع هستش. ما تو بررسی که خودمون کردیم و ریپورت کردیم فکر میکنم مجموعا درگیری گوارشی بالای 70% بود و درگیری کبدی یعنی آنزیم کبدی بالا بیش از 50% بیماران آنزیم کبدی بالا پیدا میکنن. ولی اینکه کلینیکی مریض ایکتریک بشه و هپاتیت کلینیکی پیدا بکنه خب این خیلی معمول نیستش. و خب کاوازاکی هم یه بیماری معمولا مونوفازیک هست، تبی میکنن که تبش پایین بیاد دوباره تب بکنه، اینها خیلی معمول نیست، این در واقع با کاوازاکی خیلی تطابق نداره. قرمزی حلق نه، اتفاقا توی مجموع تغییرات در واقع مخاط دهان هم از کانجشن تای حلق باشه یا زبان توت فرنگی باشه یا التهاب در واقع مخاط دهان باشه یا لب باشه، اینا میتونه تو کاوازاکی باشه، این خیلی حالا به ضرر کاوازاکی نیست. بنابراین بخوام برای این مریض رو جنبندی کنم باید بگم که یک بیمار کاوازاکی آتیپیک بوده که به دلیل اینکه آتیپیک بوده ما به تشخیص افتراقی ها بیشتر فکر کردیم، منطقی هم بود. خب سن عفونت استرپتوکوکی بود، اسکارلت فیور رو فکر کردیم چون زایاتش خارشدار بوده، پوستریزیش خیلی پوستریزی تیپیک نبوده، در زمانی که تب داشته مریض پوستریزی پیدا کرده، پوستریزیش از اطراف دهان و پراکنده روی بدنش بوده که مشخصات اسکارلت فیور. تو اسکارلت فیور ما تو اون فازی که اسکارلت فیور انتظار نداریم آیسو بالا باشه، این مریض هم آیسوش بالا نبوده، طبیعتا منطقی بود که برایش پنیسیلین تزریق میشد و تبش هم قطع شد و ما فکر میکردیم که واقعا دیگه بیماری پروسش تموم شده و بعد مرخصش کنیم که حالا بعد مجدد تب کرد و مجدد اکو شد و
اون بحثی که حالا می‌خوایم داشته باشیم. بحث هپاتیت وایرال، خب با توجه به اینکه بیمار اومده به صورت تیپیک علائمی داره که با هپاتیت‌های وایرال هم از خود هپاتیت‌های A و B و C و اینها براش مطرح میشه یا حتی EBV اینا میتونه براش مطرح باشه، خب بررسی شفته تو اون زمینه انجام شده. حتی همکارای گوارش مثلا ترجیح دادن از لحاظ ویلسون و احتمالاً هپاتیت اوتوایمیون و اینا هم بررسی بشه. و چیزی که اگر که این درگیری قلبی نبود شاید من بیشتر رو این مثلا متمرکز می‌شدم و این تشخیص رو براش مطرح می‌کردم، این هپاتیت ویتاد آنان اوریجین هستش، یعنی اینکه این هپاتیتی که به دنبال عفونت‌های تنفسی خصوصا کووید و بعد از اون آدنو ویروس‌ها اینا رو مطرح کردم و توجیهی براش نداریم و در واقع مریض یک التهاب شدید کبد پیدا میکنه، آنزیما گاهی اوقات تا 2000 7000 اینا بالا میره و حالا بر اساس تجربه ما و بعضن تجربه‌ای که در جای دیگه وجود داره مثل یک ام آی اس تی ما برخورد میکنیم و در واقع پالس کورتون میدیم. شاید این بیمار میتونه در واقع اون تشخیص براش تشخیص بهتری باشه. اون فریتین اولام که چک کردیم که یه مقدار کمی بالاست، خیلی بالا نبود، اگه اون خیلی بالاتر بود شاید این تشخیص بیشتر میچربید برای این بیمار. خب این هم به عنوان یه تشخیص مطرح بود، ولی تمام اینا به عنوان بحثای تئوریک است. وقتی که درگیری عروق کرونر میاد دیگه ما نمیتونیم که خیلی راحت از این بگذاریم و بگیم که این بیمار کاوازاکی نیست، حالا بریم سراغ هپاتیت وایرال یا هپاتیت با منشأ ناشناخته بخوایم فکر بکنیم و غیره. اما این مقاله که خیلی مقاله خوبی هم از خیلی تشکر میکنم از خان دکتر که این مقاله رو پیدا کردن و به اشتراک گذاشتن، این تایید اون حرفاییه که ما خیلی تو خیلی از بحثامون، گراند راندامون، تو بحثای راند حضوریمون، در بحث مورنینگمون اینا داریم که واقعا کاوازاکی قبلا اسمش سندروم بود و بعد حالا شد کاوازاکی دیزیز، ولی واقعا بیماری هستش که یک طیف خیلی وسیعی از علائم داره و شاید در آینده نچندان دور خصوصا با توجه به این مطالعاتی که داره انجام میشه چیز بشه، جدا بشه، یعنی بیان تفکیک بکنن بگن این چیزهای مختلفه. میبینید تو 4 تا پرزنتیشن مختلف بالینی رو تو این مقاله اومده گفته که خیلی سنخیتی با هم ندارن، خیلی شباهتی با هم ندارن، جز اینکه شاید از لحاظ درمانی اینها شبیه هم باشن و در واقع اپروچ درمانی ما مشترک باشه. اون که در سن پایین اتفاق میفته خب همون کاوازاکی دیزیز هست که میگیم کاوازاکی تیپیک هست میگیم، ولی اون چیزی که در سن بالاتر اتفاق میفته اون لیمف نود نودفس کاوازاکی که فقط ممکنه با یه آدنوپاتی بیان یا اینا که با درگیری کبدی میان، اینا در واقع یه سر دیگه ای تیف هستن که همونطور که میبینید حالا هم از لحاظ بالینی هم از لحاظ آزمایشگاهی یه مقدار متفاوت هستن. در هر حال من بر اساس تجربه، حالا استاد مرادی نژاد هم هستن که ازشون تشکر میکنم، منم به نوبه خودم اون موقعی که استادم در خدمتشون بودیم تقریبا سالی 1-2 مورد پیش میومد. من دقیقا یادمه که بیماری از خطه آقای دکتر صالح‌زاده اومده بود که اونجایی که از همکارای عفونیمون دیده بودن با تشخیص هپاتیت وایرال بستری کرده بودن و بعد آنزیمای کبدی بیمار پایین نیومده بود، ایثار مریض پایین نیومده بود، ولی تبش قطع شده بود. بیمار رو فرستاده بودن به دلیل اینکه هپاتیت داره و هپاتیتش هم طول کشیده، فرستاده بودن بخش گوارش ما که اینجا بستری بشه و بیوپسی کبد انجام بشه. این تقریبا مال حدود 7-8 سال پیش است که اینجا همکار میخوام دکتر معتمد وقتی مریض رو به درمانگاه ایشون مراجعه کرده بود دیده بود یه پوستریزی تیپیک داره و ارجاع داد به ما و ما اکو کردیم این درگیری عروق کرونر واضح داره. یعنی میخوام بگم که گاهی اوقات اصلا پرزنتیشن کاوازاکی واقعا ممکنه یک هپاتیت باشه، درست مثل هپاتیتای وایرالی که همکارای گوارش میبینن بررسی میکنن، ردپایی از ویروس پیدا نمیکنن و حتما تو این موارد خصوصا مثل این بیمار اگه یه تب طول کشیده داره حتما جا داره که یه نیم نگاهی و گوشه ذهن اون به کاوازاکی باشه و یه اکو براش انجام بدیم. اگه اکو غیر طبیعی بود خب ما تشخیص کاوازاکیمون دیگه ثابت شده است و اگر اکو طبیعی بود کاوازاکی رد نمیشه، ولی خب بالاخره چون اکو طبیعی است و تشخیصای دیگه مطرح بوده خب اندیکاسیون درمان پیدا نمیکنه. راجع به کورتون هم حالا چون بحث زیاد شده قبلا من دیگه خیلی واردش نمیشم. بیمار همونطور که خانم دکتر گفتن چون تبش قطع شده بود و از فاز هاد خارج شده بود خیلی اندیکاسیون آی وی آی جی دیگه نداشت و ما بر اساس تجربه خودمون و خب محدودیتایی که راجع به تهیه آی وی آی جی اینا داریم
از پالسوکورتون استفاده میکنیم، میگیم شاید بیمارانی که از فاز هات گذشتن، مثل این بیمار که سیار پیش دیگه پایین اومده یا تبش قطع شده و حالا چیز مشکوکی داره یا حتی نه اصلا مشکوک هم نداره، ولی خب ما خیلی مصر هستیم که کاوازاکی هست، این بیماران شاید از کورتون همون اندازهی که از آی وی آی جی سود میبرن از کورتون هم سود ببرن. ولی اگر مریض درگیری عروق واضحی داشته باشه، چون حالا سوال خانم دکتران بود، بر اساس تجربه شخصی من و تجربهی که حالا با همکارا داشتیم، اگر مریض درگیری قلبی واضحی داشته باشه و بیمار از فاز هات خارج شده باشه، من ترجیح میدم مریض اگه قرار هزینه کنه روی آی یو ای جی هزینه نکنه. ما از داروی بیولوژیک اینفلکسیمب استفاده میکنیم، پاسخ مناسبتر نسبتاً میبینیم نسبت به آی وی آی جی که حالا بالاخره هم گرونتر هست و همین که بالاخره از لحاظ حجم تزریقی که باید انجام بشه معمولا طولانی مدت تر هست و نیاز به مراقبت بیشتری داره. این بر اساس تجربه من هست. حالا تو مقالات کورتون خوراکی هم هست که میشه استفاده کرد. و فقط همین نکته هم که خانم دکتر گفتن من مجدد تاکید بکنم، در مطالعات متعدد این در واقع دیده شده بیمارانی که درگیری کبدی کلینیکی پیدا میکنن، اینها یکی از معیارهای در واقع مقاومت به درمان به آی وی آی جی همین مواردی هستش که با هپاتیت مراجعه میکنن. بنابراین یادمون باشه اگه آی وی آی جی هم میدیم این بیمار ممکنه مقاوم باشه، یعنی یا تبش قطع نشه یا اگه تبش قطع میشه دوباره تب بکنه، و یا حتی اگه این اتفاقات هم نیفته و دوباره تب نکنه و تبش قطع بشه، حتی ممکنه که درگیری عروق، یعنی شانس این که درگیری عروق کورنر داشته باشن بیشتر است. بنابراین الان توصیه کلی این است که اینا که با هپاتیت مراجعه میکنن، یعنی اونایی که مقاوم هستن به آی وی جی، یعنی ما شک میکنیم که مقاومت به آی وی جی وجود داره، حتی قبل از آی وی جی هم یه پالس کورتون بهشون بدیم که این در واقع شانس گرفتاری عروق کورونرشون رو کمتر میکنه. ولی خب تو این مریض دیگه نیاز به آی وی جی نشد، با همون پالس کورتون علائم کاملا برطرف شد. همین سیرش هم که میبینید که درگیری عروق کورونرش الحمدلله ایمپروف شده و فکر میکنم که آخرین مراجعه‌ای که روزهای قبل از سال داشت ما دیگه آسپرینش هم حتی قطع کرد. در خدمتتون هستم اگه سوالی باشه یا بحثی باشه من بعداً در خدمتتون هستم. خانم دکتر تحقیقی فکر میکنم خانم دکتر دیسکانکت شدن. آقای دکتر سالزاده در خدمتتون هستیم. حالا چون خانم دکتر خیلی ممنون آقای دکتر از توضیحاتتون و از توضیحات استاد مهدی نژاد. من از آقای دکتر روحانی اگر ایشون حضور دارند دو تا سوال دارم از خدمتشون. یک سوالم از خدمتشون این هستش و بعد تجربه خودم رو در مورد هپاتیت و کاوازاکی عرض میکنم خدمت. یک سوال هم از خدمتشون این که ما چقدر انتظار داریم هپاتایتیس داشته باشیم و در هپاتایتیس حداقل کبد دچار یک انفلامیشن و التهاب هست و سونوگرافی ما به ما نشون میده که تغییرات اکوژنیسیته در کبد داریم، یعنی انتظار داریم آیا ما واقعا هپاتایتیسی داشته باشیم که سونو برای ما این هموژن بودنه پارانشیم کبدی رو دیتکت نکنه و هیچ چیزی به ما نشون نده. به عبارت دیگه سوال را سریع‌تر بخوام مطرح کنم، از استاد روحانی خواهشم اینه که به ما راهنمایی کنن چه مقدار سنسیتیویتی در یک سونوگرافی از نظر درگیری هپاتیت ما داریم و چقدر کمک میکنه. آیا بیمار هپاتایتیس داشته باشه سونو نرمال باشه انتظار داریم؟ سوال سریع من اینه. سوال دومم هم از خدمت آقای دکتر روحانی اینه، اگر به عنوان یک گسترنترولوژیست این بیمار کاوازاکی در نمی اومد، یعنی درگیری کورونر را نمی داشت، آقای دکتر تشخیصش برای مریض چی بود؟ یعنی چه چیزایی را مطرح می کردن؟ خانم دکتر تحقیقی برگشتن سوال را من کردم خانم دکتر، منتظر میشیم که استاد روحانی کمک کنن و سوال منو پاسخ بدن. خیلی ممنون. سلام مجدد خدمت شما استاد عزیز بزرگوار. سوالات بسیار خوبی بود، بسیار بسیار سوالات خوبی هست. عرضم به حضور شما که
استاد زیایی عزیزمون خیلی نکات خوبی رو در واقع توضیح دادن که من در جوابم باز یه تأکیدی روی این مسئله بکنم. ببخشید من موقعی که جلسه شروع شده بود داشتم رانندگی میکردم، الان رسیدم منزل خدمتتون ارشد، ببخشید که یه خود شکننده بود در واقع تماسم با شما عزیزان. عرضم به حضور شما استاد، در رابطه با این مریضا همونطور که شما مستحضرید در به عنوان یک یافته پاراکلینیک elevated liver enzyme در واقع معادل با قدیم کتابا استفاده از واژه‌ای می‌کردن می‌گفتن اینا رو ترانس آمینایتیس، بعد خب همه اومدن گفتن آقا این که بافت نیست، شما واژه آیتیس پشتش می‌ذارید، فقط بحث این است که یه IST ALT رایز کرد، ولی منظور این بود که یه elevated liver enzyme equal توی هپاتیت هست یا نیست. دقیقاً فرمایشی که استاد می‌فرمایند در واقع خب وقتی شما یه ترانس آمینایتیس با اصطلاح قدیم‌تر و یه elevated liver enzyme دارید به صورتی همونطور که استاد زیایی فرمودن، یعنی درگیری کبد به عنوان یه مارکر غیر در واقع اختصاصی آزمایشگاهی نه درگیری بالینی، این در واقع اون چیزیست که در کاوازاکی به صورت معمول ما انتظار داریم اتفاق بیفته، و در مورد سونوگرافی همونطور که استاد فرمودن در اینجا خب انتظارمون هم این است که کبد ممکنه اصلا بزرگ نشه، اکوژنیسیتش تغییری نکنه، و در این زمینه ها که شما فقط یک elevated liver enzyme دارید ممکنه سونوگرافی هیچ سنسیتیویتی نداشته باشه، و در واقع اگر این پروسه به خصوص اکیوتی باشه سونوگرافی یافته هاش بسیار با تأخیره، و نهایتاً در اولین فرصت سونوگرافی اولین چیزی که میتونه در تغییر اکوژنیسیته به ما نشون بده دیپوزیشن چربی هست، یعنی فت دیپوزیشن هست که میتونه بگه آقا این چربی اومده تو کبد نشسته و باعث تغییر اکوژنیسته شده، بنابراین اینم خیلی پروسه فستی نیست. پس در پاسخ به سوال استاد عزیز، elevated liver enzyme در رابطه با سونوگرافی هیچ سنسیتیویتی در این زمینه نداره. شاید شما در واقع هپاتیت به اون مفهوم کلمه واقعی هپاتیت رو اونطور که ما تعریف میکنیم در واقع واقعا نداشته باشین و فقط یک elevated liver enzyme داشته باشید که یافته ایست که در واقع به صورت اختصاصی در پاراکلینیک مثل یک بیماری مثل کاوازاکی ممکنه داشته باشین، بنابراین اینجا سونوگرافی واقعا ممکنه کمکی نکنه. اما اگر واقعا یک بیماری به قول استاد هپاتیت داشته باشه و همونطور که استاد زیایی فرمودن علت اینکه این مریض کمی اصلا از سرویس روماتو در واقع دور شده و وارد سرویس گوارش میشه همینه که این مریض ایکتر پیدا میکنه، وقتی که ما وقتی این مریضمون دچار زردی میشه یه خورده قضیه متفاوته، چون که در واقع مفهومش این است که ما به سمت یک پروسه‌ای داریم میریم که مجاری صفراویمون رو هم داره ملتهب میکنه، فقط الزاماً یه نکروز خفیف در واقع بافتمون اتفاق نیفتاده، بنابراین اینجاست که خب ما انتظار داریم بعضی موقع اولین یافته که در یک هپاتیت ناشی از یک ویروس میبینیم حداقل یه هپاتومگالی رو ببینیم، بنابراین ممکنه که اگرچه با معاینه بهترین روش فهمیدنی هپاتومگالیست ولی سونوگرافیست هم میتونه به ما بگه که آقا یه هپاتومگالی اتفاق افتاده، و این در واقع اونجاییست که شاید وقتی هپاتومگالی اتفاق میفته و اکوژنیسته کبد هم هنوز تغییری پیدا نکرده ولی یه هپاتومگالی اتفاق افتاده سونو میفهمه و در همین حد سنسیتیو بیشتر از این ارزش تشخیصی نداره و بیشتر از این هم نمیتونه به ما کمک بکنه همونطور که استاد فرمودن. بنابراین در کاوازاکی انتظار ما هپاتیت نیست، اگرچه درگیری کبد همونطور که استاد زیایی فرمودن زیاد گزارش شده در مقالات و مطالعات مختلف در واقع متفاوت از 25-6% هست تا به قول استاد بالای 50% و بعضا بالای 60-70%. اما خدمتتون عرض شود که اینکه هپاتیت پیدا کنه مریض و ایکتر پیدا بکنه در کاوازاکی معمول نیست، یعنی به طور کلی اینجاست که آدم در واقع فکر میکنه پارنشیم کبد و مجاری صفراوی هر دو بیشتر از همه متاثر شدن، و این مریض هم یکی از همون مریضا بود که به خاطر همین سوال دوم استاد اگه بخوام جواب بدم وقت رو بخوام زیاد نگیرم کوتاه صحبت بکنم این است که ما اگه فکر میکردیم ایشون در واقع این مریضی رو نداشته باشه ما اول همونطور که استاد زیایی فرمودن از ویروس های هپاتوتروپ مثل هپاتیت آ و ب و سه شروع میکنیم تا ویروس هایی که در واقع غیر مستقیم در واقع میان درگیری ایجاد میکنن مثل ای بی وی حتی سی ام وی خدمتتون ارشد ما چک میکنیم وقتی که مریضمون ایکتر پیدا میکنه، و ویروس هایی که ما خب همونطور که باز استاد زیایی فرمودن ما اصلا رد پاشون رو نمیتونیم، قدیما بهشون میگفتن نان ای نان ای ویروس، در واقع امروز این در واقع به هپاتیت آن نان اوریجین در واقع تبدیل شده، یعنی نمیدونیم اصلا داستانش چی هست.
اما خدمتتون عرض شود که بغیر از بحث ویروس ها، بحث بعدی که واقعا شاید ما همیشه فکر میکنیم، البته ما هپاتیت بی یه سندرومی هست که مشابه کاوازاکی میتونه ایجاد بکنه و درگیری مخاطی میتونه بده و اصلا خب برای این بچه مطرح نیست، معمولا تو بچه‌های تو سن بزرگسال دیده میشه. به غیر از این داستان خدمتتون عرض شود که در بیماری‌های مزمن کبدی که با هپاتیت میتونن مراجعه بکنن، از جمله اوتوایمون هپاتیت میتونه با یه اکوت هپاتیت بیاد و مریض زرد هم بشه، حتی خودش هم خوب بشه و کاملا هم برطرف بشه و ما فکر کنیم مریضمون مشکلش حل شد. به قول استاد در واقع مریض رو شاید ما هیچ وقت رها نکنیم، چون بیماران کاوازاکی هم اگر بیان هپاتیت ایجاد بکنن که ایکتر ایجاد بکنه، ممکنه ما درمان کاوازاکی بکنیم مشکل برطرف شه ولی زیرش یک بیماری مثل اوتوایمون هپاتیت بمونه. این مریض در فالوآپ اگر لیور انزایمش همیشه پایین باقی بماند، با توجه به اینکه استاد فرمود در سونوگرافی دقتی نداره، قطعا نداره، قیافه کبد هنوز تغییر پیدا نکرده، چون یه اوتوایمون هپاتیت هم با یه هپاتیت حاد میاد، خودش هم خوب میشه، یهو 3 ماه بعد دوباره مریض زرد میشه، آنزیماش میره بالا. و اتفاقا چالش مهم ما اینه که خیلی از اینا حتی ممکن هپاتیت آشون هم مثبت بشه و ما فکر میکنیم یه هپاتیت آست و همینجاست که به ما میگن هیچ وقت یه مریض هپاتیت آر هم رها نکنید، چون ممکنه این ویلسون باشه بعدن شما بفهمید و الان تریگر کرده این مسئله و یا ممکنه اوتوایمون هپاتیت باشه. بنابراین پروسه های هپاتیت های اوتوایمون رو ما تو مریضایی که همزمانی با هر پروسه التهابی مثل واسکولایتیس، مثل خود کاوازاکی و یا هر بیماری التهابی دیگه‌ای که وجود داشته باشه همیشه فالو میکنیم. من اگر استاد فرمودن تشخیص دیگری بخوایم برای این مریض به غیر از این بحث قلبیش مطرح نمیشد بخوایم در نظر بگیریم، قطعا استاد ما باید حتما به اصطلاح این مریض رو بیوپسی میکردیم اگر آنزیماش البته بالا میموند و اگر خدمتتون نشد رد پایی از یک کرونیک هپاتیت پیدا میکردیم، یعنی به ما پاتولوژیست میگفت آقا فضای پورت اینفیلتره شده با پلاسما سل و در واقع همچین یافته پیدا میکردیم، اون وقت میگفتیم خب این یک کرونیک هپاتیت. به هر حال قبلا به اینها میگفتن کرونیک پرسیستن هپاتایتیس ورسوس کرونیک اکتیف هپاتایتیس، الان اسم همه اینا جمع شده، شده اوتوایمون هپاتایتیس. حالا اون واژه پاتولوژی قدیمش میگفتن پیس میل نکروسیس، الان میگن اینترفیس هپاتیت تو پاتولوژی در واقع. اگر خدمتتون نشد این به اون سمت میرفت، ما فکر میکردیم حالا که تمام بیماری های مزمن کبدی و حاد کبدی رو رد کردیم، باز در تاپ لیستمون یک اوتوایمون هپاتیت در واقع میموند و چون که برطرف هم میتونست بشه، میتونست با پالس کورتون کاملا خوب شه و ممکنه 6 ماه دیگه دوباره اوت کنه. بنابراین یه نیم نگاهی در واقع همونطور که استاد گفتن اگه چیزی پیدا نکردین یه نیم نگاه به کاوازاکی داشته باشید. ما همیشه خواهش میکنیم اگر دوستان در بیماری های اوتوایمون به خصوص کلاژن واسکولار، واسکولیت و غیره همچنان در واقع یه وقت میبینن درگیری کبدی بمونه، کما اینکه لوپوس هپاتیت داریم، در کنار لوپوس هپاتیت اسوسییشن لوپوس با اوتوایمون هپاتیت رو داریم که باز دو تا واژه متفاوتن، یعنی لوپوس هپاتیت یه چیزه، اسوسییشن اوتوایمون هپاتیت با لوپوس یه چیز دیگه است. به خاطر همین عرضم به حضورشون همیشه نیم نگاهی به اوتوایمون هپاتیت رو داریم. اگر جواب سوال استادو داده باشم فکر کنم. خیلی متشکرم. خیلی ممنون آقای دکتر. من تشکر میکنم از توضیحاتتون. من هم دکتر یک مطلبی رو عرض کنم و سوال نهایی هم دکتر اسنعشری رو بگم خدمتتون. آقای دکتر فرمودن که از عوامل وایرال هپاتیت بی و سایتومگال ویروس مطرح است. در کتاب ما دقیقاً نوشته، در کتاب نلسون چپتر خود کاوازاکی نلسون این را آورده، سی ام وی میتونه باعث حتی آنوریسم عروق کرونر بشه. یعنی از عواملی که ممکنه ما ببینیم که عوامل غیر روماتولوژیک به آنوریسم عروق کرونر بشینن، خب یکی بهجت هست، یکی کاوازاکی هست. کتاب ما، کتاب نلسون البته پدیاتریک منظورم، خود سی ام بی را حتی آورده، یک بار سوال امتحان بود بود و آنو من ترک کرده بودم، اگر آقای دکتر رئیس جرمی باشن اینجا یا خاطرشون هست. سی ام بی از اون ویروس هاست که ممکنه به این ویروس کرونر بشینه. یکی از ویروس هایی که حتما باید بهش چک کنیم در هپاتیت که اینطوری پیش ما میاد،
آلو ویروس هستن. یک بارم با استاد زیایی بحثش اینجا شد که کاوازاکی را ممکنه تریگر کنه و یا حتی تقلید کنه. در آقای دکتر بیفازیک بودن تب بیمار حتما، مخصوصا ما که در ایران قسمت شمال و نزدیک جیلان کار میکردیم، لپتوسپیروزیس را حتما برای این مریض ها مطرح میکنیم و رد میکنیم، به خصوص اگر دچار کنجنکتیوایتیس اینا باشن، یکی از بیماری اونه. و حتی یکی از بیماری های عفونی که در منطقه که ما هستیم ممکنه با تابلو هپاتیت پیش ما بیان، حتما بروسلوزیس را هم برای این مریض ها مطرح میکنیم و رولات میکنیم. مواردی که خانم دکتر اسماعیلی گذاشتن، دکتر کوثر از لنست بود، مقاله بسیار ارزشی بود، من ندیده بودم، الان خیلی برام قابل استفاده بود این مقاله. اما آقای دکتر زیایی، من یک بار مریضی داشتم دچار کاوازاکی شد، بروس هیدروکسیشیسی صفرا از شایع ترین هاست که مثلا ما میبینیم، ولی خب مسئله درگیری جی آی هست، ولی درگیری کبد حساب میشه. مریض من کاوازاکی دچار توده های اینتراهپاتیک شد، یعنی اصلا در کبد دچار توده های اینتراهپاتیک شد. من فکر کردم که این بیمار بیماریش اصلا کاوازاکی نیست، این چومه دل در جیلی هست که در کبد اکو به من میگه که زایات اینتراهپاتیک به صورت اکوژینست های متعدد میبینه، ولی بیمار با درمان آیویاجی در این یافته های بسیلا کبدی در بیمار برطرف شد. اون زمان که حالا خیلی هم نت نداشتیم، من دیدم که بله این مدل درگیری ها که کبد ممکنه به صورت توده های هتروژن در داخل کبد ببینی در نتیجه کاوازاکی و التهاب کبدی باشه، ممکنه در کاوازاکی در با درگیری کبد این رو ببینیم. و به آی بی آجی هم که آقای دکتر اینجا فرمودند این گروه ممکنه سن بالا باشند، ولی اون مریض سنش پایین بود و به آی بی آجی پاسخ داد، در یانگ ایج بود که به آی بی آجی پاسخ داد. اما سوال خانم دکتر اسماعیلی، آیا واقعا مریض ما آی بی آجی بدیم؟ کتاب ما رو نگاه کنید، در بحث آی بی آجی وقتی می نویسه که اصلا آی بی آجی چرا اثر میکنه، هیچی نمیدونه که آی بی آجی چطور اثر، اصلا کسی نمیدونه آی بی آی جی چطور اثر میکنه. من تنها چیزی که تا امروز درک کردم از همه خونه های خودم، از منابع مختلف علمی، که آی بی آی جی چیکار میکنه با پروسه های التهابی ما که آی بی آی جی رو استفاده میکنیم، اونم به صورت پالس داریم میدیم آی بی آی جی رو دیگه، یعنی یک دفعه 12 ساعته میدازیم تو بدن بیمار. آی بی آی جی چون یک دفعه این همه میگلوبولین میدازیم به بیمار، باعث در واقع استابلایز شدن سیستم ایمنی میشه، در واقع سیستم ایمنی بلاک میکنه، یعنی سیستم ایمنی یک دفعه نمای آی بی آی جی میرسه داخل سلول، همه ارگان های دخیل در سیستم ایمنی، از تی سل بگیر، ماکروفاژ بگیر، بی سل بگیر، وایت بی سی بگیر، همه اینا یک دفعه خشکشون میزنه، یک دفعه بلاک میشن، نمیدونن چیکار کنن، یک دفعه نمای آی بی آی جی میرسه. در واقع واژه خوب که ما برای بخوام بگم که آقا سیستم ایمنی چه بلایی سرش میاد وقتی ما این همه آی بی آی جی میریزیم داخل سرم، سیستم ایمنی فریز میشه، خشک میزنه، خشکش میزنه سر جای خودش، فریز میشه سیستم ایمنی. تنها چیزی که تونستم پیدا کنم که بالاخره چی پیش میاد، فریز شدن سیستم ایمنی، این باعث میشه التهاب خاموش میشه، میخوابه. اما اگر بیماری دچار مشکل شد ما باز آی بی آی جی بدیم یا نه؟ شما در ژاپن این سوال رو پرسید، میگن نه، برای که اصلا آی بی آی جی نمیدن، سیکلوسپورین نمیدن به بیماری که دچار مشکل به اصطلاح میشکوش هست به کاوازاکی. اون کتاب کاوازاکی دیزیزی هم که هست، یک بار آقای دکتر پیمانش که در همین گراند رانتون رو مطرح کردن، در اونجا هم برید نگاه کنید، اولین درمان ما سیکلوسپورین و روی کسینورین ها دارن همیشه مانور میدن. اگر این بیمار شما التهابش خاموش شده باشد، استاد مرادی نژاد این واژه را به کار بردند، اگر التهاب باقی مونده باشد چه اشکالی داره، ما آی بی آی جی رو میدیم، سیستم منی را فریز میکنیم، التهاب خاموش بشه. ولی اگر التهابی، مارکرهای التهابی ما بالا نباشند، استاد زیایی فرمودند ندادن آی بی آی جی هیچ ضرری به بیمار نمیزنه، ولی اگر مارکرهای التهابی بالا باشند، بله آی بی آی جی یا اگر در ژاپن باشه حتی از کسینوریکا و سیکلوسپورین
باید استفاده بشه. خیلی ممنون. خیلی متشکر آقای دکتر صالح‌زاده از توضیحات شما. فکر میکنم باز خانم دکتر دیسکانکت شدن. اگه همکاران دیگه که در جلسه هستن، خانم دکتر عصاری، آقای دکتر صادقی، خانم دکتر موسوی، خانم دکتر صداقت، خانم دکتر فرجی، اگر همکارای دیگه ای که تجربه دارند و کامنتی دارند استفاده میکنیم، اگر نه که چون این مقدارم از زمان گذشتیم که دیگه مزاحم اوقات شما تو این ماه مبارک رمضان هم نباشیم. بعد از افطار هست و یه مقدار مشکلات بعد از افطار، انشالله که خیلی مزاحمت براتون ایجاد نشده باشه. استاذ، یکی از دوستانمون نوشتن که یرسینیا آپستیتاکوزیس یرسینیا میجاد کاوازاکی میکنه. این کامنت خیلی خوبه، یکی از دوستانمون نوشتن. این خیلی کامنت خوبیه. بله، یرسینیا هم هست. درست. خیلی متشکر و ممنون. اگر که سوالی و کامنتی نیست، همه همکاران رو به خدای بزرگ می‌سپاریم و مجدداً عرض تبریک عید دارم برای خدمت همکاران، و تا دو هفته دیگه که باز مجدد در خدمت همکاران خواهیم بود، روز و روزگار خوشی رو برای همتون آرزومندم. خدا نگهدار شما باشه انشاءالله.